سلام به همگی، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی جدید. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ یه گوشی خیلی خفن پرچمدار شیائومی که به تازگی منتشر شده و امروز قرار با هم بریم بررسیش کنیم و مشخصاتش رو بهتون بگم. این سراغ بررسی ردمی K60 اولترا. راهی این گوشی از بدنه پلاستیکی ساخته شده و جنس جلو از شیشه است و وزن 204 گرم داره که خیلی وزن کمیه و گوشی خیلی سبک هستش. همچنین گوشی گواهی IP68 داره که میشه گفت کاملا ضد آب و گرد و غباره و مثلا توی باد بردید یا مثلا توی آب افتاده از دستتون میتونید این خاطر رو داشته باشید که گوشیتون براش اتفاقی نمیفته. گوشی از اسپیکر استریو استفاده میکنه و جک 3.5 میلیمتری نداره و احتمالاً باید از تبدیل استفاده بکنید. خب میریم سراغ صفحه نمایش، جایی که این گوشی ترکونده. صفحه نمایش این گوشی 6.6 اینچه و پنل این گوشی اولده و رزولوشن صفحه 2K هستش که میتونید یک تجربه خیلی عالی از دیدن فیلم توی این گوشی داشته باشید. همچنین گوشی 68 میلیارد رنگ رو ساپورت میکنه و از HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم بهره‌مند هستش و همچنین رفرش ریت یا هم تازه سازی صفحه هم 144 هرتزه که جلوتر با سقف افزار خیلی تجربه کاربری خوبی توی گوشی و کار کردن توی بازی و برنامه‌ها میتونید داشته باشید. همچنین روشنایی صفحه تا 2600 نیت میره که یعنی این که آفتاب اصلا نمیتونه جلوی شما وایسته، چون مثلا آیفون خودش 2000 نیته و این 2600 نیته. در نظر بگیرید دیگه چقدر روشنایی بالایی داره. بریم سراغ بخش بعدی یعنی دوربین این گوشی از 3 بخش تشکیل شده: دوربین اصلی اولترا واید و ماکرو. دوربین اصلی 50 مگاپیکسل، دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسل و دوربین ماکرو 2 مگاپیکسل که به استعمال زیاد بتونه عکسای خیلی قشنگی بگیرید با دوربین اصلی و احتمالاً بشه عکسای خوبی هم با دوربین ماکرو بیاره. فیلم برداری گوشی به این صورته که میتونه تو رزولوشن 8K نرخ 24 فریم فیلم برداری بکنه و 4K 30 و 60 فریم و 1080 30 و 60 فریم فیلم برداری بکنه. این گوشی لرزشگیر اپتیکال داره که میتونه خیلی به فیلم برداریتون کمک بکنه. دوربین سلفی 1080 و 20 مگاپیکسل میتونه با نرخ 30 و 60 فریم فیلم برداری بکنه. بریم سراغ بخش بعدی یعنی باتری این گوشی 5000 میلی آمپره که با شارژر 120 واتی شارژ میشه و درگاهش هم تایپ سیه. این یعنی که گوشی میتونه توی 19 دقیقه 100% بشه و یه خبر خوب این که شارژر توی باکس وجود داره واسه جراحی که گوشی رو میخرید. میریم سراغ بخش بعدی سخت افزار، جایی که این گوشی از دایمنسیتی 9200 پلاس استفاده میکنه که 4 نانومتر و 8 هسته داره. این یعنی این که شما خیلی بازی‌های روانی خواهید داشت و همه این گوشی از 12 گیگ شروع میشه و تا 24 گیگ میره و حافظه داخلیش هم 1 ترابایت هستش، از 256 گیگابایت تا 1 ترابایت هستش و همچنین از UFS 4 استفاده میکنه این گوشی. این یعنی که انتقال فایل ها خیلی راحته و سرعت خیلی بالایی داره و تجربه بازی کردن توی این گوشی واقعا فوق‌العاده است. میریم سراغ بخش بعدی یعنی نرم افزار، جایی که این گوشی با اوریج 13 و میوهای 14 عرضه میشه و احتمالاً تا 2-3 سال آینده آپدیت براش بیاد. میریم سراغ قسمت آخر جمع‌بندی، جایی که این گوشی با رم 12 و 256 گیگ نسخه اولش عرضه میشه و تا 1 ترابایت حافظه و 24 گیگ رم عرضه میشه. قیمت این گوشی از 330 یورو شروع میشه و تا 450 یورو میره
که به پول ایران در میاد یه چیزی از بین 22 میلیون تا 34 میلیون با اتصال همه چیز مالیات و این گوشی توی 3 تا رنگ اصلی مشکی، سفید و سبز عرضه میشه و میتونم در کل بگم که این گوشی ارزش خرید بالایی داره و تو بازار ایران هم اومده و شما میتونید برید و بخرید. مرسی از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و کانال رو به بقیه معرفی بکنید. مرسی از همراهیتون. تا ویدیو بعدی.